ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ گفتم با ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ حافظ همان شخصی است هرچند زور باشد، از خود به خلق نزدیک از کبر دور باشد. حافظ همان شخصی است هرچند زور باشد، از خود به خلق نزدیک از کبر دور باشد. حافظ به تار و تنبور سازد غم از همه دور، از پاکی دلی او بارد زی روی و نور. یک شخصی خاکسار است بر خلق افتخار است، بخشد غذای معنی بر این وظیفه دار است. یک شخصی خاکسار است بر خلق افتخار است، بخشد غذای معنی بر این وظیفه دار است. گفتن با ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ گفتن با ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ برای مردم هرگز به مال و شهرت خود را نمی کند گل. از دل برآرد آهنگ بر قلبی کس زند چنگ، بیگانه است بر او مکر و فریب و نیرنگ. از دل برآرد آهنگ بر قلبی کس زند چنگ، بیگانه است بر او مکر و فریب و نیرنگ. گفتن با ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ گفتن با ما بزرگان حافظ شدن چی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ در شاهرای صنعت حافظ خودش کی باشد؟ حافظ شدن چی باشد؟ حافظ خودش کی باشد؟ خوش آمدید ره دراز آمدید، ای نور و نیاز دل چه ساز آمدید. مهمان منا قدم مبارک بادا، گر با دل و با دیده باز آمدید. سلام علیکم دوستان گرامی، عزیزان و مهمانان عالی قدر. در این روز باصفا و در این روز نیک، در این روز خوش، با همه شما استراحت خوش را تمنا دارم. و دوستان عزتمند، امروز آمدن شما به اینجا به آن معنی که شما در واقع دوستدار صنعت و هنر هستید و دوستدار سرود و ترانه های مرغوب و دلنواز هستید و ما میخواهید که با صوت و ترانه های خوب و خوش یک لحظه طب خویش را بالیده کنید و روز خود را خوش سازید. امروز هم باور دارم در فضای سرود و ترانه های دلنواز و روحنواز طب خود را بالیده میکنید و روز خود را خوش میسازید، انیختر از شام خود را خوش میسازید. مهمانان گرامی قدر، عزیزان دل، یک بار دیگر خوش آمدن و برایتان استراحت خوش را تمنا داریم. اینجا امروز شما در مهمانی نفری قرار میگیرید که او برای شما سرود و ترانه های خویش را ارمغانی می‌دارد و او امشام شب ایجادی دارد و او 10 سال است که فعالیت میبرد برای شما، به خاطر شما، به خاطر بالیده بودن طبع شما، به خاطر خوش گذشتن زندگی شما، برای شما از محبت میگوید، از عشق میگوید، وصف مادر و پدر میکند
و عموما درباره وفا میگویم و باور دارم که همین شب ایجادیش باز هم با اهل مخلصانش خاطرمان خواهد بود و رنگین خواهد بود و او شما را دوست دارد، احترام کند. 10 سال پی ایجاد و آفرینش بود، 10 سال پی جستجو بود، 10 سال پی آهنگسازی بود تا به هر مخلصانش هدیه داشته باشد و امروز باز هم 10 سالگی ایجادی خود را در حلقه مخلصانش تجلیل میکند، باز هم در یک مکان پر از زیبایی و مکانی که محبت می آورد و مکانی که از عشق قصه می کند و مکانی که عاشقان را به هم می آورد به طرف خانه سعودیان و در طرف خانه سعودیان شب ایجادیش را با مخلصان اصیلش تجلیل می کند. او شاعر است، او حافظ است، او آهنگساز است و عموما علاچه فرهنگ جمهوری تاجیکستان در خدمت شما این شام و شبی ایجادیش را با شما میگذراند. با خرسک پیشوازش میگیریم. مخکمی بحریدین مرحمت. خیزان را نگه دارد خدا، صاحبیمان را نگه دارد خدا. در جهانی خوبی و آدمگری، پاک وجدان را نگه دارد خدا. صبح خیزان را نگه دارد خدا، صاحبیمان را نگه دارد خدا. در جهانی خوبی و آدمگری، پاک وجدان را نگه دارد خدا. از غم و اندوه و از درماندگی، از عملهای بد و شرمندگی، از خطا و عیب کس جویندگی، نوجوانان را نگه دارد خدا. از جفا و خواری و افتادگی، از عذابی تلخ و سختی زندگی، از گناهگاری پیش از بندگی، جمله پیران را نگه دارد خدا. گریه که باشد شد در راه سفر، دیگر باشد به کوی ره گذر. از بلا و از قضا
ها جان و تن، خوش بود از بحر محکم این سخن. تاجیکستان را نگه دارد خدا، صبح خیزان را نگه دارد خدا، صاحب ایمان را نگه دارد خدا. در جهانی خوبی و آدمگری، پاک وجدان را نگه دارد خدا، صبح خیزان را نگه دارد خدا، صاحب ایمان را نگه دارد خدا. در جهانی خوبی و آدمگری، پاک وجدان را نگه دارد خدا، صبح خیزان را نگه دارد خدا، صبح خیزان را نگه دارد خدا. درود سلام بی پایان به همه شما دوستان عزیز، مهمانان عالی قدر. من از این فرصت مناسب استفاده برده پیش از همه از نام خودم، از نام اهل علما، از نام همه یار دوستان و صنعتکاران، همه شما مهمانان عزیز را به همین بزم خیر مقدم میگویم. همین بزم ما با شما زیباست. وقتی خود را دریغ نداشته به همین بزم ما آمدید همه شما، و من خیلی منتدار هستم و به همه شما سری تعظیم فرود می‌آورم. سلامت باشید، خوش آمدید، خوش آمدید، از دیدارتان شاد گشتم، خوش آمدید. و همین بزم ما همین شام آزاد می‌گذرد. هر کسی میتواند یک سوالش دهد، هر کس میتواند یگان مصلحت دهد. امروز شخصانی که به دل ما نزدیک هستند، از همش نزدیکترین شخصا امروز مهمان ما هستند و همه خودتان رو در خانه خودتان اسکنید. ما در خدمت شما هستیم و کوشش میکنیم که البته با دستگیری همه شما همین بزم زیبا گذرانیم. بار دیگر خوش آمدید، خوش آمدید. من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. رشک برد فرشته بر پاکی ما، گردیف کند ننگ زیب باکی ما. در رشک برد فرشته بر پاکی ما، گردیف کند ننگ زیب باکی ما. ایمان و سلامت بدری مرد بریم، احسن زهی چستی و چالاکی ما. ایمان و سلامت بدری مرد بریم، احسن زهی چستی و چالاکی ما.
کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم، من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. برد رشک بر امروز دیم، جانم خیردم دلم ندانم که چیم. آنم که برد رشک بر امروز دیم، جانم خیردم دلم ندانم که چیم. چون پرسیدی با تو بگویم که کیم، سلطانی سخن اسیری اخسی کتیم، سلطانی سخن اسیری اخسی کتیم. گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم، من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم، من ادای دخترانی چشم شهلایت شوم. دوستان عزیز، همین ناز و نعمت‌هایی که برای شما گسترده شده است مرحمت تناول کنید و خود را آزاد کنید. من از سوالایتان باشد میتوانید به طور خطی به ما ارسال کنید. امروز همین بزمه با هم زیبا میگذرانیم. مرحمت خواهشمندا برآمده رقص کنید تا نمایلش. همه چیز برای شما اجازت. امروز همه نفرانی که به دل و دیده ما نزدیک هستند امروز مهمان ما هستند. سلامت باشید. مرحمت سرودها برای شما. برقص آتا که اندو هم سرایت، بشور آتا که شوری دل فزاید. بده جامی غنیمت را عجب نیست که تا جامی دیگر جانم برایت. بده جامی غنیمت را عجب نیست که تا جامی دیگر جانم برایت. بالای سرم مهتاب داییم، دو چشمانی سرم بخواب داییم. با بالای سرم مهتاب داییم، دو چشمانی سرم بخواب داییم. جدا گردد لبی من از لبی تو، لبی جو را ببوسد آب داییم. جدا گردد لبی من از لبی تو، لبی جو را ببوسد آب داییم. برقص آتا که اندو هم سرایت، بشور آتا که شوری دل فزاید. بده جامی غنیمت را عجب نیست که تا جامی دیگر جانم برایت. بده جامی غنیمت را عجب نیست که تا جامی دیگر جانم برایت.
تا کاکلانت را شمارم، جهان را با تو گیرم در کنارم. بیا تا کاکلانت را شمارم، جهان را با تو گیرم در کنارم. تو بد سنگین دلی ای کاش ای کاش، شود سنگی دلت سنگی مزارم. تو بد سنگین دلی ای کاش ای کاش، شود سنگی دلت سنگی مزارم. برقص آتا که اندو هم سراید، بشور آتا که شوری دل فزاید. بده جامی غنیمت را عجب نیست، که تا جامی دیگر جانم براید. بده جامی غنیمت را عجب نیست، که تا جامی دیگر جانم براید. بده جامی غنیمت را عجب نیست، که تا جامی دیگر جانم براید. عشق بازی چی بلا فکر خطای بود است، عشق خود عشق نبود است بلای بود است. عشق بازی چی بلا فکر خطای بود است، عشق خود عشق نبود است بلای بود است. کاش بینن خدا به خبران حسن تو را، بدانند که ما را چه خدای بود است. کاش بینند خدا به خبران حسن تو را، تا بدانند. فردوس زمین است که آنجا روزه سرو گل پیرهن تنگ قبای بود است. باغ فردوس زمین است که آنجا روزه سرو گل پیرهن تنگ قبای بود است. بعد مردن بسر تربت من بنویسد، این عجب سوخته‌ای به سر و پای بود است. بعد مردن بسر تربت من بنویسد، این عجب سوخته‌ای به سر و پای بود است. عشق بازی چی بلا فکر خطای بود است، عشق خود عشق نبود است بلای بود است. عشق بازی چی بلا فکر خطای بود است، عشق خود عشق نبود است بلای بود است. عشق بازی چی بلا فکر خطای بود است، عشق خود عشق نبود است بلای بود است. دوستان عزیز، قبل از اون که نوبت راوی بدیم، من امروز افتخار میکنم، شاد شدم که در همین بزم ما استاد عزیز ما، استاد سخن، استاد سرود، طالب آذرخش امروز مهمان ما شدن. وقتی خودشان دریغ نداشته آمدن.
سلامت باشید استاد. یک قرصک زنیم برای استاد عزیز. برای همین دستوری اگر بونجا بید میرزا امیر یک ببروید. من این بچه همه میشناسد الکای. از حاضر من قدم های نخستینش استوار است. انشاءالله در آینده استاد سند می شود. دعا کنیم همه ما. سلامت باشید. مالش مرحمت. همین گل نصیب شما بود است استاد. تشکر. سلام مادران عزیز، سلام پدران، سلام برادران و خواهران، سلام به همه هنرمندان، مطربان، سلام به هر کسی که به این تالار زیبای سعودیان که در لب دریای سیحون جایگیر است با محبت آمد و سلام آورد. خیلی مهم است با سلام یک هنرمند رفتن، بسیار کاری مهم است. میدونید هنرمند زندگیش چی است؟ هنرمند در پیش هنر به زانو میزند، در پیش مادر، در پیش پدر، در پیش وطن، در پیش آب و خاک و نمک وطن، در پیش همه آنهایی که دوست می‌دارندش به زانو میزند و میگوید من شما را دوست می‌دارم. معنی زندگی هنرمند همین است. محکمی بحردین از یک دهه وادی زرافشان آمده است به این شهر بزرگ. من خیلی دوست می‌دارم آدمایی که خصوصا شخصیت‌ها، خصوصا هنرمندایی که خودشان راه خودشان می‌برند، می‌افتند می‌خیزند، باز می‌افتند باز می‌خیزند، پیششان پیش پا می‌مانند، از بالای وی می‌پرند می‌گذرند، باز راه خود می‌روند. محکمی بحریدین انمی خیلی جوانمرد، انمی خیلی هنرمند است. برای این هنرمند کفکوبی می‌کنیم. زنده باشید، خوش آمدید. هم سرود می‌خوانند، هم شعر می‌نویسند و هم آهنگ ایجاد می‌کنند. این کار ساده نیست که مثلا اگر کبوتر پرواز کند با دو بالش پرواز می‌کند آسان‌تر است. یک بالش بال سرود و یک بالش بال موسیقی. برای همین پرواز محکم جان بلندتر است و از همه مهمش می‌دانید در راه خودشان آدم خاکسار است. اگر یک نفر دیگر مانند محکمی بحریدین در همین شهر خوجند در موسم توی برابر همین اگر زکات داشته باشد گشتش دیگر میشد. باور کنید نه. من محکمی بحریدین را در بهترین محفل مردم خوجند دیدم، در بهترین محفل مردم تاجیکستان. اینقدر مادرها دوست می‌دارند محکم جانا. حال شما ندیدید بزم‌های مخصوصی هست که زاپیس‌های محکم جانا میمونند و دخترها رقص میکنند، درهای خانه میبندند و رقص میکنند به سرود محکم جان. انتظار میشن چی کار بزرگی است وقتی یک محفل میرید، یک توی میرید و گرمی میبرید، مردم میرید به تویش، به زادروزش مبارک باد میگوید، به سرودتان، به آوازتان، به آهنگتان. من محکم جان تبریک میگویم به این محفل و محفل های آینده. محفل های بزرگترین محکمی بحریدین در پیش است، با ترانه های خودش، با ترانه هایی که برای دیگرها می نویسد، با سرودش، با همان خاکساریش که با همین بزرگیش در خدمت ما شما هست. تشکر. یک دیوان عشق آوردم، نو چاپ شده است. محکم جان از اولین نفرهایی هست که من دیوان عشق من میتیم، با محبت میتیم، با عشق میتیم. هدیه درویش همین است اصلا، همین برگ سبز. اگر روزی عمرم مانده باشد دوستت دارم،
اگر روزی از عمرم مانده باشد دوستت دارم. زیرویم دور رو گردانده باشد دوستت دارم. اگر یک لحظه یک دیدار یک عمر پیوستم، حضوری واپسینم خوانده باشد دوست می‌دارم. اگر یک لحظه یک دیدار یک امید پیوستم، حضوری واپسینم خوانده باشد دوستت دارم. دوستت دارم. اگر سویم خزان ریز آخرین دستی بهارم را، برای خیر باد افشانده باشد دوستت دارم. دوستت دارم. اگر استاد فن عشق، اگر استاد درس عشق بعدی به براری ها مرا از مکتب خود رانده باشد دوستت دارم. دوستت دارم. اگر همچون سرودی آذرخشی ناتمام آهن، محبت نامه ام ناخوانده باشد دوستت دارم. دوستت دارم. دوستت دارم. دریا ما همه هم آهنگ و هم شعر و من همه کتاب هم تو ورق شده خوندم. بسیار عزیز، یعنی همین با پا میزنیم پیش شما و میگوییم دوستتان داریم. زنده باشید. خوش آمدید. سلامت باشید. سلامت باشید. سلامت باشید استاد عزیز. سلامت باشید. بهترین تحفه، بهترین تحفه یک کفگوبی کنیم برای همین تحفه. دیوان عشق، دیوان عشق. همه ما دوست داریم یکدیگر رو، زندگی رو دوست داریم، همیشه با عشق زنده باشیم. سلامت باشید. استاد آذرخش یک بار دیگر خوش آمدید و همون دوستداری شما است که امروز اهل همین جا شما را دوست دارند. خوش آمدن استاد. دوستان گرامی، عزیزان دل، باور دارم که این شام با همون ترانه خیلی خوب و دلنشین مخکمی بحریدین آغاز یافت و باز با همون کتاب دیوان عشق استاد آذرخش آغاز یافت. این بهترین شام و بهترین شب ایجادی برای شما خواهد بود. امروز مخکمی بحریدین از آن می فخرد و از آن می بالد که دوستان زیاد دارد، مهمانان زیاد دارد، همکاران خوب دارد، همکسبان خوب دارد و او همیشه بهر دوستانش می شتابد، می دود و برای آنها می آفرد تا آنها هم در جاده صنعت موفق باشند و به زینه‌های موفقیت رسیده باشند. و همین مهربانی های مخکمی بحریدین نسبت دوستان و نزدیکانش است که امروز او را احترام میکنند و امروز به خاطر دوست، به خاطر شام ایجادی دوست خوب گذاشتن، صنعتکاران سرشناس، صنعتکاران معروف ولایت و هم جمهوری تاجیکستان تشریف آوردند که شب ایجادی مخکمی بحریدین را برای شما باز هم خاطرماندتر کنند. دوستان گرامی، بیهوده نمیگویند که ای دوستان جانی با هم بودن غنیمت، یک لحظه شاد و مسرور، بیغم بودن غنیمت.
عمری روان روان است، خواهیم یا نخواهیم. روی گل هوس ها با هم بودن غنیمت. اصلا شبنم بودن غنیمت. من همین رو میگم که با شما بودن، با شما یک جا نشستن و یک جا یک شام ایجادی را گذرانیدن، این یک کیفیت دیگر دارد، یک کیفیت خوش دارد. و عین حال دوستان محکم بحریدین نزدش آمدن و در شب ایجادیش قرار دارن که شام شما را خوبتر و لذیذتر میگردونن. نخست من دعوت میکنم روی صحنه هنر اون نفره که همه شما دوستش دارید، همه شما زیر لب سرود و ترانه های او را میخوانید، زمزمه میکنید و نسبت او محبت دارید. او نیز محبت دارد نسبت شما و او شما را خیلی زیاد دوست دارد و احترام خاصه دارد برای هر یکی شما دوستان. روی صحنه هنر میخوانم انور جان احمدوف. مرحبا. تشکرهای زیاد. سلام و درود به همه شمایان، مخلصان صنعت، مخلصان اشدی برادر عزیز ما محکمی بحریدین. من بسیار خرسند هستم که من در این تالار بسیار چهره های شناس هستند، مخلص های اشدی صنعت هستند. اولش استاد عزیز طالب آذرخش را خوش آمدید میگیم. استاد خوش آمدید، سلامت باشید. من از نام خودم، از نام اهل عائله ما، برای برادر عزیز ما که ما چندین سالهای زیاد همکاری میکنیم، برای ما بسیار شعرهای زیبا را نوشته میدهند و یک چند آن شعرهایی که اکای عزیز ما محکمی بحریدین برای ما نوشتند پسند مخلصان شده است. برای همین هم امروز من تبریک میکنم اکای عزیزم را. دائما مثل همین روزه چهره خندان باشید، همراه مثل استادان عزیز به قله های بلندی صنعت رسیم و به خلق عزیز ما خدمت کنیم. یک تا قرصک برای محکمی بحریدین اکای عزیز ما. این گل برای بلبل محکمی بحریدین. مرحمت. حاضر سروده که میخوانم از شعر برادر ما محکمی بحریدین است. مرحمت. خوش آمدیدتان. خاله جان دخترتان، خاله جان دخترتان دلم خون میکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون میکند. خاله جان دخترتان دلم خون میکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون میکند. بگپم گوش کنید ای خاله جان، شدم عاشقی همان دخترتان. میخواهم تا که شود یارکی من، نخواهم در دو جهان غیری همان. میخواهم تا که شود جانکی من، نخواهم در دو جهان غیری همان. خاله جان دخترتان دلم خون میکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون میکند. خاله جان دخترتان دلم خون میکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون میکند. دایما با دلی بکشاده منم، هر غمش خسته و افتاده منم. خاله جان به گوش آن دخترتان بگوید حافظی دل داده منم. خاله جان به گوش آن دخترتان بگوید عاشق دل داده منم. خاله جان دخترتان دلم خون میکند
وقتی دیدنش روم از خانه بیرون نکند خاله جان دختر تو دلم خون نکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون نکند جان دختر تو دلم خون نکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون نکند حالا جان دختر تو دلم خون نکند وقتی دیدنش روم از خانه بیرون نکند تشکر زیاد. اولا سلام علیکم مخلصانی سبت و نوا و محکمی بحریدین. خوش آمدید میگویم از نام استاد عزیزمان. ما با همراهی معلمی ما میباشن این کس چند سال است که همکاری میکنیم. الها قلم شما هیچگاه خسته نباشد، نشکند، شکست نخورد. الها در امان خداوند باشید. راحتی فرزندان را دیدم از پروردگار عالم نصیبتان گردد. مرحمت یک سرود میخوانیم برای خرسندی شمایان از شعر محکمی بحریدین برای شما. مرحمت. خوش آمدید. दिल में
تشکر زیاد. تشکر زیاد. دستان شما در را نبیند. خوش آمدید. مرحمت مبارک شود. سلامت باشید. خوش آمدید. یک دیگه خرسا کنیم برای این بانوی زیبا. خوش آمدید. سلام و درود به پایان به همه نشستگان، مخلصان اشدی محکم جان. ما با محکم جان سالهای طولانی همکاری داریم و بسیار سرودهایمان را متنش را محکم جان می نویسند. حتی که لحظه هایی می شود که در استودیو وقتی که ما سرود ایجاد می کنیم شعر به ما معقول نیست است، تلفن میکنیم محکم جان انا خیلی قافیه با یک شعر نوشته گفته. بسیار وقت ما رو دستگیری میکنن. سلام علیکم. دستگیری میکنن و همکاری میکنیم و از آن جمله سرود کلین سلام رو هم همین محکم جان به ما ترجمه کرده، یک با متن تاجیکی نوشته دادن. خواهش میکنم یک قرصکی بلند برای محکم جان. الهو با همکاری خواهیم کرد در آینده. سلامت باشید. مرحمت. کسی میخواهد خیزیم رقص کنیم، خرسند کنیم. امروز بسیار هم روزی یک خوش است، روزی یک چه خیل میگوین خوش و خرسندی است. مرحمت. دوستان عزیز مرحمت برعکس. میگویم آدم عطا به سلام، کلین سلام میگویم ماما هوا به سلام، کلین سلام میگویم فرشته ها به سلام، کلین سلام میگویم آی پیغمبران به سلام، کلین سلام میگویم آی پیغمبران به سلام. نوری ایمان است، بر سرش دایم رومال است، برویش نوری ایمان است. وزیر لب خال دارد، ساده یک حال دارد، قبول کنید بی بی جانش بر شما دهد سلام، قبول کنید بی بی جانش
خوش دل جوی خاله جانش با سلام هزار علیک دائم در خدمت هستند توی که گفته میپرسند در بری ما میایستند همسایه ها با سلام در بری ما میایستند همسایه ها با سلام باشد زیبی تماشا از نام کلین پاشا داماد تو را با سلام از نام کلین پاشا داماد تو را با سلام یارو دوستان با سلام هزار علیک سلامت باشتن تشکر زیاد یک بار دیگر تبریک بگذار 10 سالگی من قید کرده ایستاده است 20 سالگی 50 سالگی قید کن سونی بحثا یک قرصک برای محکم جان مرحمت دوام ایتون خوش من دو رقص مرحمت اسب سوار آمد خندید دلبر اسب سوار آمد خندید دلبر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر اسب سوار آمد خندید دلبر اسب سوار آمد خندید دلبر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر خیرامان می رود از پیش مندش خوشم را می برد قدی بلندش خیرامان می رود از پیش مندش خوشم را می برد قدی بلندش دلی صدها جوانان آب گشته زی چشمی مستم لبهای خندش دلی صدها جوانان آب گشته زی چشمی مستم لبهای خندش اسب سوار آمد خندید دلبر اسب سوار آمد خندید دلبر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر چهره گل خنده گل روی لبت گل چشمی بادامی و زلفان سنبول چهره گل خنده گل روی لبت گل چشمی بادامی و زلفان سنبول آن دو ابروی کج چون تیغ چنگیز ندیدم مثل تو در هند کابل آن دو ابروی کج چون تیغ چنگیز ندیدم مثل تو در هند کابل اسب سوار آمد خندید دلبر اسب سوار آمد خندید دلبر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر اسب سوار آمد خندید دلبر اسب سوار آمد خندید دلبر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر ما را نگاه ندارد یاری ستمگر سلام باشتون از صحنه دور نرویدن حاضر بانوی هنر خواهرچی عزیزی ما مدینه ماهو رو دعوت میکنیم یک قرصکی بلند برای مدینه خان السلام علیکم مهمانان عزیز مادران و پدران عزیز من از نام خودم
و از نام صنعتکاران محکمی بهره‌دین را تبریک میکنم. با شعرهای امام ما سرودهای بهترین را میخوانیم. مرحمت امروز سرود از شعر محکمی بهره‌دین. سلامت باشید. سلامت باشید مهمانان عزیز. سلام علیکم مادران عزیز، مخلصان عزیز. اجازت فرمایید تا من شخصا از نام خودم، از نام تمام صنعتکاران، تمام امروزه خدمتچیان برای محکمکا، امروز روز شب ایجادی محکم بحریدین است. سلامت باشند اکای عزیز، دوستی ما، همکورس ما. این شخص که امروزه در وطنمان، در خلق ما 3 نفر خدمت کرده استادیم. محکمی بحریدین، غالب جان یوسفوف کمینه خدمت کرده استاد است. البته همش این با دعای شما که آباد باشتان، محکمه کن مبارک شود. هر یک همینجا شما برای شما حرمت کرده آمدگی ها، هر یک شما از نام شما، از نام تمام خدمتچیان خوش آمدید میگیم. آباد باشتان.
یک اکای از یک شعر نوشته بودن. اگر ما باید سرود خواندگی ما با آزیم میخوانده میتیم. از عشق تو دیوانه ام جانانه دلبر. مرحمت، سلامت باشید. از عشق تو دیوانه ام جانانه دلبر. از عقل خود بیگانه ام جانانه دلبر. توشم یو دنیای من سازی فروزا. برگردی تو پروانه‌ام، برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبرم. توشم یو دنیای من سازی فروزا. برگردی تو پروانه‌ام، برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبر. از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبرم. از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبر. از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبرم. از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبرم. توشم یو دنیای من سازی فروزان. برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبرم. توشم یو دنیای من سازی فروزان. برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبرم. زارم با حسن تو شیدایم و دل بیقرارم. هر روز شب در راه تو چشمت زارم. با تو شکوفم دایما باغ و بهارم. به تو بدم بیخانه‌ام جانان دلبرم. با تو شکوفم دایما باغ و بهارم. به تو بدم بیخانه‌ام جانان دلبرم. از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبرم. از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبرم. از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبرم. از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبرم. توشم یو دنیای من سازی فروزان. برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبرم. توشم یو دنیای من سازی فروزان. برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبرم. داستان ایجاد کنم یارم بنامد. سلطان من هستی تو از تو غلامت. صد داستان ایجاد کنم یارم بنامد. شهد و شکر میره زده صرف و کلامت. تو گوهر دردانه‌ام جانان دلبرم. شهد و شکر میره زده صرف و کلامت. تو گوهر
جانان دلبر از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبر از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبر از عشق تو دیوانه‌ام جانان دلبر از عقل خود بیگانه‌ام جانان دلبر تو شمع دنیای من سازی فروزان برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبر تو شمع دنیای من سازی فروزان ای برگردی تو پروانه‌ام جانان دلبر سلام دوستان محکم با مبارک شود من حاضر دعوت میکنم اکنون گویم که صنعتکاران گویم هم خطا نمیکنیم برادران عزیزی من گویم من یک تشان برادری ما من دو برادری دیگری ما اینجا هستن دعوت میکنیم غالب جان یوسف و شهرتی رسول مرحمت یک بار صحنه بیایید مرحمت دوستان عزیز ما همه خیلی تصمیم گرفتیم همین شب خودش همه کارا مانده میمانه استاد من استاد آذرخش هستن همین از شعرهای همینا الهام گرفته ما همین شب یک روایت زرافشانی نو نویسیم استاد با دعای شما همه های من زرافشانی کردم این یک وحدت ملی بوده است همین دوستای عزیز من همه وقت در پهلوی من همه وقت ما با هم همکاری میکنیم هر روز از حال یکدیگر با خبر هستیم با هم خواندیم با هم در یک دانشگاه خواندیم با هم روزهای دانشجویی دیدیم روزهای سخت دیدیم روزهای گرسنگی دیدیم روزهای سیری دیدیم انشالله امروز خرسند هستم که در همین 10 سالگی فعالیت ایجادی من همین دوستان من صحت سلامت در بر من هستم من از همین به درگاه خداوند هزاران شکر میگویم حاضر ما روایت‌های زرافشان میخوانیم من همین حاضر باور کنید همین ورقهای حاضر دست همین آقا دادم نو من خودم سر کنم خوب قد زرافشان آمدم من به خوجندا با مردم این دیار گشتم پیوندا شکرانه وحدت بکنم هر شب روزه گویند مرا هم از زرافشان و خوجندای نوبتی که یا قد کتیمه یک بار شعر نو خواندن مشکل خیلی حرکت میکنم ای خوجند خوش است هوای خوجند خوش است این یاره که دل ربای خوجند خوش است یاره این قطارش عجایب بوده است با کرنه سرنه صدای دایره سلامت در معرکه ها صدای خوجند خوش است
با کرنه سرنه و صدای دایره کمتر دیگرگونی می‌دارم مالش می در معرکه ها صدای کرنه اکمل جان خوش است یک فرسک برای نوازنده ها شود. تشکر. خواهم که زمان سری و ارزانی شود، خواهم که زمان سری و ارزانی شود، در ملکی عزیزی ما فراوانی شود. هر کس برسد به آرزوهای یارانه، هر کس برسد به آرزوش یارانه داده. من اینجاش زیور گوش کنید. خوش کرده ای من دختری رومانی شود یاره. دوستان عزیزی ما سلامت باشید، شاد و نیکو تا به قیامت باشید. با دست دعای حلقی کامی بادامه دور از همه غصه و علم ها باشید. با دست دعای حلقی کامی بادامه دور از همه غصه و علم ها باشید. که خنده مکن بر حال ما، میخندی تو و من زی غمات مینالم. ای دختره که خنده مکن بر حال ما، میخندی تو و من زی غمات مینالم. یک چای کبود دم کن و غم را هم شینا، از دیدن تو به شود احوالم. یک چای کبود دم کن و پیشم شینا، از دیدن تو به شود احوالم. ای دختره که اسیر تاشات شوم، من صدقه نازو قدر و بالات شوم. ای دختره که اسیر تاشات شوم، من صدقه نازو قدر و بالات شوم. خواهد دل من که هر دمان تو شومه، در سال دیگر داماتی دادات شوم. خواهد که دل من که هر دمان تو شومه، در سال دیگر داماتی دادات شوم.
بر من اشاره داری با ناز ادا دلها را غاره داری از دوری دور بر من اشاره داری با ناز ادا دلها را غاره داری تو چینی نمیروم تو خود بهزی گلیه بهتر زی هزار گل تراوت داری امارا تو چینی نمیروم تو خود بهزی گلیه بهتر زی هزار گل تراوت داری امارا خوابم نبرد با یاد تو تا به سحرا از درد غم تو گشتم خونی جگرا خوابم نبرد با یاد تو تا به سحرا از درد و غم تو گشتم خونی جگرا میمیرم اگر زی حسرتی روزی وصالت تا زنده شوم به بوس غارت میکنم میمیرم اگر زی حسرتی روی رسالت تا زنده شوم به بوس غارت گیرم قد زرفشان آمدم من به خوجندا با مردم این دیار گشتم پیوندان شکرانه وحدت میکنم هر شب روزه گویند مرا هم از زرفشان و خوجندا گویند مرا هم از زرفشان و خوجندا گویند مرا هم از زرفشان و خوجندا یخماب مهنیم خستی زیوا کم سوختی چا ارککی واتی مخ کنی میشت مردی ای یخماب سوخت آپت غیره کت میروم تو کدا باد وشت من توریتی ستیروم تو کدا باد وشت من توریتی ستیروم چه سر باران نویسی غیکک دالا نویسی چه سر باران نویسی غیکک دالا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی تو من سغاره غیکک دی رفتید من به پوپک تو من سغاره غیکک دی رفتید من به پوپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک تیم ویدوم ای موسیم تفر یغنا بسمونم تیروم ای مشتی نمک تفر تو شاتیم ویدوم ای موسیم تفر یغنا بسمونم تیروم چه
سر باران نویسی خیکک دالا نویسی چه سر باران نویسی خیکک دالا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی تو من سغاره خیکک دی رفتید من به پوپک تو من سغاره خیکک دی رفتید من به پوپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک یغنا وابم دلت جگریم سوخسات آمین وابم زارا گناه تیم رخصات یغنا وابم دلت جگریم سوخسات آمین وابم زارا گناه تیم رخصات چه سر باران نویسی خیکک دالا نویسی چه سر باران نویسی خیکک دالا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی عوابی می مستفر غرداتش را یا نویسی تو من سغاره خیکک دی رفتید من به پوپک تو من سغاره خیکک دی رفتید من به پوپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک زارم تو من عاشق با من گوشید با بون گپک سلامت باشید اینا همشون اولادای خدا ما سلامت باشید خوش آمدید من امروز شاد هستم که در همین بزم ما دولت سری من مادری عزیزی من حضور دارم من یک دو روز پیش مادری عزیزم 65 ساله شدن و تمنا میکنیم که 100 ساله شوند و همراه ما باشن صد ساله شدید مادر عزیز سلامت باشید یک تا سرود میخونم در وصف مادر پیش از آنکه خونم میگویم که آدم همه عمر خانه و در گوید فرزند و زن و یار و برادر گوید گر نان به لبش رسد او بی پرواست گر جان به لبش رسد مادر گوید وقتی که جان لب ما برسید مادر میگیم برای من همه وقت باید مادر گوییم من باید یک سرودی مادر آدم همه عمر خانه و در گوید فرزند و زن و یار و برادر گوید گر نان به لبش رسد او بی پرواز گر جان به لبش رسد مادر گوید گر نان به لبش رسد او بی پرواز گر جان به لبش رسد
مادر گویم هر کی مادر خار سازد جنتی دوزخی هر کی آهش را برآرد جنتی دوزخی میکند مادر فدا جان را برای طفلی خود طفل کلام گردد نداند جنتی دوزخی طفل کلام گردد نداند جنتی دوزخی قلب مادر مسکنی مهر و وفا است عزیز هر کی قلبش آزارد جنتی دوزخی مادر همچو کوهست ضد طوفانی بلا هر کی قدرش را نداند جنتی دوزخی هر کی قدرش را نداند جنتی دوزخی هر کی مادر خار سازد جنتی دوزخی هر کی آهش را برآرد جنتی دوزخی هر کی آهش را برآرد جنتی دوزخی دوزخی جنتی دوزخی سربلند باشن مادران عزیزی ما سربلند باشن مادران عزیزی ما دوستان عزیز بزرگ فرموده است که هر یک انسان باید 4 مادر را دوست دارد اول مادری که او را به دنیا آورد مادری که او را کلان کرد باید دوست دارد دوم مادری که برای او همسر به دنیا آورد یعنی خوشنامش و یا مادر همینم برابری مادر دوست باید داشت و سوم مادری که برای او فرزند به دنیا آورد یعنی همسرش رو هم باید دوست دارد او هم مادر است در خانه و چهارم مادری که برای فرزند ما فرزند به دنیا می آورد یعنی
کلی نمایم باید دوست داریم. همین 4 مادر مقدس است و عموما تمام مادرای دوست داشتن در کار. خودش کلمه مادر یکون کس بد نمیبیند. همه ما باید دوست داریم، تاجی سر کنیم. زنده باشن مادران عزیز ما. در واقع مادر برای همه شخص عزیز و معتبر و هر کس مادرش را احترام میکند، هر کس مادرش را دوست می‌دارد. و باور دارم که امروزه مادرانی که اینجا هستند با این شام زیبا خیلی تبشان باریده شد. بیهوده استاد لایق هم در مصرع‌های زیبای خود نمیگوید مادر خوشنظرم یک نظرم هدیه توست، اثر دارم اگر آن اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پرواز دراز، مادر مشت پرم بال و پرم هدیه توست. مادران عزیز بار دیگر خوش آمدید و صدقه قدم های نازکتان. همیشه افتخار ما آن است که مادر تاجیک زیباست، خواهر تاجیک زیباست و دختر تاجیک زیباست و همین زیباگی شما را کیم این شام زیبا کرده ایستاده است؟ استودیوی محمد با افتخارشان که فردا همین معرکه زیبا را برای شما بازم نمایش میدهند. بازم میگویم که مخکمی بحریدین با سرود و ترانه های دلاشوب خود شام شما را زیبا و رنگین میکند. با افتخارش و اصلا با افتخار خودتان کف بکنید. مرحمت. غم گسار دارد خواهر، بوی وطن و دیار دارد خواهر. چشمش پوری آب است و دیدار و گسل، صبحی است که سر بهار دارد خواهر. تسکین دل امیدوارم خواهر، حسن دل و فیض روزگارم خواهر. خواهر خواهر نشان مادر خواهر، بعد از مادر و جان برابر خواهر. دادر خواهر سوزد بدرون سوزد و دوده نکند، تا سوختنی دماغی دادر خواهر. خواهر خواهر نشانی مادر خواهر، بعد از مادر و جان برابر خواهر. دیگران ندارم خبره،
بهای خواهر دارم، از دولت دیگران ندارم خبری، من دولت بی بهای خواهر دارم. خواهر نشان مادر خواهر، بعد از مادر به جان برابر خواهر، بعد از مادر به جان برابر خواهر. هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم، توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم. در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم، در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم. گل میکند از قدم های کلین، وقتش را دهد خدا همه میگویم آمین. خویشاوندان کلین، خویشاوندان داماد، این توی و این خورسندی بهرتان مبارک باد، این توی و این خورسندی بهرتان مبارک باد. توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم، توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم. در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم، در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم. شبی خورسندیست، این شب شبی دلبندیست، این شب شبی خورسندیست، این شب شبی دلبندیست. ما بین هر دو اولاد این شب شبی پیوندیست، ما بین هر دو اولاد این شب شبی پیوندیست. توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم، توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم. در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم، در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم. یار است دل ز فرح بقرار است، این شب وصال یار است دل ز فرح بقرار است. ماند عمر به تاریخ هرچی اندر نوار است، ماند عمر به تاریخ هرچی اندر نوار است. توی هست و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم، در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم، در خانه همدیگر توی هست و ما مهمانیم. اشکی چشما میکنیم، مرجان مرجان میشارد، گویی حولی پدر بر دماغش می آید، گویی حولی پدر بر دماغش می آید. توی است و ما شادانیم، توی هست و غزل خوانیم، در
خانه همدیگر توی است و ما مهمانیم در خانه همدیگر توی است و ما مهمانیم چون فرهاد پهلوان است و شمشاد خرسند است و میبالد از این بختی خدا داد خرسند است و میبالد از این بختی خدا داد توی است و ما شادانیم توی هست و غزل خوانیم در خانه همدیگر توی است و ما مهمانیم در خانه همدیگر توی است و ما مهمانیم در خانه همدیگر توی است و ما مهمانیم توی هست و غزل خوانیم توی هست و ما شادانیم عشقی پاک من در زندگانی خار شد این تنی به درد من از غصه ها بیمار شد عیفی عشقی پاک من در زندگانی خار شد این تنی به درد من از غصه ها بیمار شد روزهای شاد و بغم وقتی بودن کم شمار روزی غم آمد به سر تکرار شد تکرار شد روزهای شاد و بغم وقتی بودن کم شمار روزی غم آمد به سر تکرار شد تکرار شد اشک غم باران جایی اشک شادی را گرفت دل به مهر و یک نوازش پای به غش سار شد اشک غم باران جایی اشک شادی را گرفت دل به مهر و یک نوازش پای به غش سار شد من چی سازم سوخت عمرو جان و قلب و پیکرم دل ز غم صد باره گشت و ریخت و ابگار شد من چی سازم سوخت عمرو جان و قلب و پیکرم دل ز غم صد باره گشت و ریخت و ابگار شد شعله صبحی اومد یاد کرد حرفی خدا را یک نفس به
دید آزارو نداد آزار کس آدمی در کاری بود شاید که نادر کار شد محکمه کی دید آزارو نداد آزار کس آدمی در کاری بود شاید که نادر کار شد حیف عشقی پاک من در زندگانی خار شد این طبیب درد من از غصه ها بیمار شد حیف عشقی پاک من در زندگانی خار شد این طبیب درد من از غصه ها بیمار شد حیف عشقی پاک من در زندگانی خار شد حیف عشقی پاک من در زندگانی خار شد. خب با جزونه گفته مخکمی بحریدین سرود میخواند آهنگ میسازد برای شما از عشق قصه میکند با سرود و ترانه هایش شعر هم می نویسد. اینجا من چند مصرع ها رو دریافتم همین چند قبل از همین کنسرت که اینجا باید میشد. استاد لایق الهام گرفته و یک شعر ایجاد کرده که خیلی خوب هم آفریده شده است. مثلا گفته که هر کسی بفروخت ما را من ندانم چی خرید کشت ما را سوخت ما را من ندانم چی خرید کرد از ما دوری و با دیگران شد آشنا در بلا اندوخت ما را من ندانم چی خرید بود از سر تا به آخر گفته های او دروغ حیله ها آموخت ما را من ندانم چی خرید قدر عشق پاک ما را او ندانست ولی دیده و دل دوخت ما را من ندانم چی خرید. این مصرع های از مخکمی بحریدین با افتخارش یک خرسک ببینید که و دوستان عزتمند عزیزان دل بیاید همینجا یک بازی هم میگذرانیم انیخترش یک کمی وقت هم میگیرم. هر کسی که مثلا میخواد صاحب تحفه شدن هر کسی دو مصرع سرودی استاد مخکمی بحریدینه زمزمه میکند به مثل خودش او صاحب تحفه. خواهشمندو مرحمت. اوه خواهرچه من یک خرسک های شما دوستان و مثل خودشون اگر خوانده توانستی و مثل مخکمی بحریدین من نمیدونم چه سرود میخواند انژلیکا انژلیکا اوه دیگر و نومد اما خان بهترین نام و عینی حال میبینیم اما خان چگونه میخواند و اگر خوب خواند شما برقصید دیگر مرحمت. با امر تقدیر با کشوری روز عاشق شدم من به دختری روز با امر تقدیر به دختری روز عاشق شدم من به دختری روز ای دختری زیبایی روز ای دختری زیبایی روز انژلیکا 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 انژلیکا. صاحب تحفه شد یا نهایت حکمان؟ تحفه از جانب همکاران همین شام بهترین از جانب مخکمی بحریدین اخترش انژلیکا بهترین ترانه بود که الان خواهری ما خواند. مبارک شود. قرصک های مزدش نه براستی مخکمی بحریدین باسم در خدمت شما و رقص های زیبای شما رو انتظار هستیم. خواهش میکنم مرحمت.
امر تقدیر در کشوری روز عاشق شدم من به دختری روز. با امر تقدیر در کشوری روز عاشق شدم من به دختری روز. ای دختری زیبای روز، ای دختری زیبای روز، انجلیکا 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 انجلیکا. چشمانش کبود مویش تلارنگ، چشمانش کبود مویش تلارنگ، با شوخی و ببازی دل من آورد بچنگ، با شوخی و ببازی دل من آورد بچنگ. ای دختری زیبای روز، ای دختری زیبای روز، انجلیکا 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 انجلیکا. عشق ما گذشت در بیش از هزاران، عشق ما گذشت در بیش از هزاران، با چیدنی زنبوروغ و زیر سیمسیمی باران، با چیدنی زنبوروغ و زیر سیمسیمی باران. ای دختری زیبای روز، ای دختری زیبای روز، انجلیکا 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 انجلیکا. با امر تقدیر در کشوری روز عاشق شدم من به دختری روز. با امر تقدیر در کشوری روز عاشق شدم من به دختری روز. ای دختری زیبای روز، ای دختری زیبای روز، انجلیکا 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 انجلیکا. سلامت باشید دوستان عزیز. همه سرود خواندگیم سببش همین که من بسیار همه سرودهای در وصف همین زنهای دخترهای تاجیک خواندم. یک سرود در وصف همین دختری روز خواندم که همینا خفه نشوند گفته. لیکن از همه بهترینش شما، از شما بهترینش نیست. از دختری اطلس پوشی تاجیک زیباتر دختر نیست. از یکی از همین دخترهای زیبای ما برای صحنه میخونیم. گل اصل پولادبه. مرحمت. ماهیارم خورشید راهی من شد، خالی سیاهیارم زیبی نگاهی من شد، روی چو ماهیارم خورشید راهی من شد.
فیضی بهاری من شد فیضی بهاری عمرش فیضی بهاری من شد خالی سیاهی یارم زیبی نگاهی من شد روی چو ماهی یارم خورشیدی راهی من شد خالی سیاهی یارم زیبی نگاهی من شد روی چو ماهی یارم خورشیدی راهی من شد جان را کنم فدایش جان را کند فدایم جان را کنم فدایش خالی سیاهی یارم زیبی نگاهی من شد روی چو ماهی یارم خورشیدی راهی من شد خالی سیاهی یارم زیبی نگاهی من شد روی چو ماهی یارم خورشیدی راهی من شد زیبی نگاهی من شد شادم که یار من شد های گلی روی تو را بنده شوم نازکی های گلی روی تو را بنده شوم بنده را با سری هر موی تو مهری دیگر است بنده را با سری هر موی تو مهری دیگر است بر سرت گردم و هر موی تو را بنده شوم بر سرت گردم و هر موی تو را بنده شوم غیر از این چاره ندارم
ماهی دخلی کوید که غلامانی سری کوی تو را بنده شود ماهی دست هلالی خمی ابروی کجاست چون هلالی خمی ابروی تو را بنده شود ماهی دست هلالی خمی ابروی کجاست چون هلالی خمی ابروی تو را بنده شود نازکی های گلی روی تو را بنده شود نازکی های گلی روی تو را بنده شود درد عاشق زور بود است اینقدر زین سبب هم اشک عاشق شور بود است اینقدر چشم عاشق کور بود است بود آن بینا اگر به شیرای دوست دارش خار نشد اینقدر به شیرای دوست دارش خار نشد اینقدر خاطری بالیده دید و آهی سوزانش ندید شاد شد از صبح وصل و شام هجرانش ندید مرنا بهری دیدنی و زار می شد اینقدر مرنا بهری دیدنی و زار می شد اینقدر میاد سوز دارد ساز دارد هر نگاهی چشم میاد صد هزاران راز دارد هر نگاهی چشم میاد ورنه دردی عاشقان بسیار میشد اینقدر ورنه دردی عاشقان بسیار میشد اینقدر
درد عاشق زور بوده است زور بوده است اینقدر زین سبب هم عشق عاشق شور بوده است اینقدر چشم عاشق کور بوده است بود آن بینا اگر به شیرای دوست دارش خار میشد اینقدر به شیرای دوست دارش خار میشد اینقدر خار میشد اینقدر. و همتون عرض سپاس بیان میکنم که امروز آمدید شادی شریک ما شدید و خدا رساند که ما در همه شادیش ما شریک باشیم. سلامت باشید، خوش آمدید. شکر الحمدلله جانان به نظر آمد می خورده به می خانه مستان به نظر آمد می خورده به می خانه مستان به نظر آمد. رخسار مهی انور لعل لبت گوهر امان به نظر آمد زلفی کجت انبر رخسار مهی انور لعل لبت گوهر امان به نظر آمد شهد و شکر گفتار ای شمس و قمر رخسار تابان به نظر آمد ای زلفی کجت انبر رخسار مهی انور ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد کجت انبر رخسار مهی انور لعل لبت گوهر امان به نظر آمد نظر آمد تو دردی مرا درمان در کوی تو من نالم مقدوم قولی گفت ای جان جانم به نظر آمد ای زلفی کجت انبر رخسار مهی انور ای لعل لبت گوهر امان به نظر آمد کجت انبر رخسار مهی انور لعل لبت گوهر امان به نظر آمد تابان به نظر آمد رضوان به نظر آمد مستان به نظر آمد تابان به نظر آمد
آمد ریزوان به نظر آمد مستان به نظر آمد جانان به نظر آمد شب بخیر سلامت باشید یک روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموس و نام باز یک خورشید ما را ترک کن ماه نو پیدا شدن در برج شاه باز یک خورشید ما را ترک کن ماه نو پیدا شدن در برج شاه شب بخیر هم نشینان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم چشمهای خیره بینی مادرم دورم از او تا کی باشم دستیار در نفسهای پسین مادرم دورم از او تا کی باشم دستیار در نفسهای پسین مادرم شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر یار و دوستان شب بخیر شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر یار و دوستان شب بخیر گذشت و در بود صحفه را از کتاب زندگی باز یک روز گذشت و در بود صحفه را از کتاب زندگی ای خوشان کس که در این رد و بدر شاید او آمد حساب زندگی ای خوشان کس که در این رد و بدر شاید او آمد حساب زندگی شب بخیر هم نشینان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر هم نشینان شب بخیر شب بخیر هم زمینان شب بخیر شب بخیر میمانان شب بخیر سلامت باشید زنده باشید جان بنای اندر تنی ما آمدن یا به پستی ها زیبالا آمدن جانی ما شاد است یا خود در غم